أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وعلى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خوب هستید همه شما دوستان و عزیزان؟ بله خوب است. شما خوبی؟ دوستان گرام خانواده همه شما دوستان خوب هستند؟ بله خوب هستند. آنها خوب هستند. عصر همه شما دوستان بخیر. عصر شما هم بخیر. انشاءالله وقت خوبی و زندگی آرامی داشته باشید. انشاءالله زندگی آرامی داشته باشید. سلامت باشید. سلام آقا. و علیکم السلام. دوستان صدای من به همه شما دوستان میرسد؟ بله سلامت باشید. خب دوستان بفرمایید شما الان چه کار میکنید؟ خوشگذرا چرا حرف نمیزند؟ بله من الان سر کلاس هستم و با دوستان صحبت میکنم. خب دوستان شما قبل از کلاس چه کار میکنید؟ من قبل از کلاس مباحثه میکنم. قبل از کلاس کار میکنی آقا؟ من قبل از کلاس مثلا استراحت میکنم یا قبل از کلاس هم کلاس دارم. قبل از این کلاس فارسی کلاس دارم. خب بعد از کلاس دوستان شما چه کار میکنید؟ بعد از کلاس کارخانه را انجام میدم. آقا شما بعد از کلاس چی کار من بعد از کلاس ویدیو اپلود میکنم، سپس برای نماز آماده میشوم و مسجد میروم. بله خب آقا. دوستان سلامت باشید. خب شما با دوستانتان مباحثه میکنید؟ بله آقا من با دوستان مباحثه میکنم. شما با دوستان مسجد میروی آقا؟ بله من تنها مسجد میروم. من تنها. شما کجا نماز میخوانید دوستان؟ نماز میخوانم. نماز میخوانی؟ من در مسجد نماز میخوانم. شما تنها نماز میخوانید؟ بله بعضا وقت با نادرم نماز میخوانه. شما چه کسی نماز میخوانی؟ من با جماعت نماز میخوانم. من خودم امام هستم. سلامت. خب شما بفرمایید دوستان شما هر روز نماز میخوانید؟ بله آقا نماز میخوانم. آیا شما روز نماز میخوانید؟ منم هر روز نماز میخوانم. کار خوبی میکنید دوستان. خب شما قبل از نماز خواندن چه کار میکنید؟ من وضو میگیرم. بعد از نماز خواندن چه کار میکنید؟ بعد از نماز خواندن شام میخورم. سپس 33 دقیقه پیاده روی میکنم. 33 دقیقه پیاده روی میکنم. بله. بعد از شام خوردن من 33 دقیقه یا 35 دقیقه پیاده روی میکنم و بعد از آن کلاس فارسی می آیم کتاب سوم می آیم. خب شما هم پیاده روی میکنید؟ بله آقا. من پیاده روی نمیکنم. چرا دوستان پیاده روی بعد از شام خوردن حتما پیاده روی کنید. چند دقیقه چه کسانی از شما پیاده روی میکنند؟ من تنها سوال نیست. چه کسانی از شما پیاده روی میکنند؟ یہ میں نے پہلے بتایا تھا آپ لوگوں کو شاید بھول گئے. کون آپ میں سے ہم لوگ میں سے کون من پیاده روی چلی شما آپ میں سے کون کون؟
چیکسی یعنی کون سنگل انسان کے لیے کہا جاتا ہے چیکسی سنگل میں کہا جاتا ہے چیکسان چیکسی اور جمع جمع کے چیک لیے جب جمع کے لیے پوچھ رہا ہوں کون کون تو چیکسانی چیکسی بھلے آغا اگر میں کو میں چیکسی فاطمہ تو نام پیادے روی میکناد یعنی کون پیدل پیادہ واکنگ کرتا ہے میں لیکن چیکسانی الشما آپ میں سے کون کون چیکسانی الشما پیادے روی میکناد بعد السلام بله من پیاده روی میکنم خیلی خوب چند دقیقه پیاده روی میکنی؟ چند دقیقه پیاده روی میکنی؟ 5 دقیقه بله 30 دقیقه چند دقیقه یعنی کتنے منٹ چند دقیقه یعنی بله من 30 دقیقه بعد 30 دقیقه 30 دقیقه یعنی 30 منٹ بله بله انا فاطمه 30 دقیقه پیاده کار خوبی میکنی دوستان حتما پیاده روی همیشه پیاده روی کنید همیشه پیاده روی کنید مفید است برای سلامتی بدن خوب است برای سلامتی بدن سلامتی یعنی صحت برای سلامتی بدن خوب است یعنی اچھی ہے پیاده روی برای صحت سلامتی پیاده روی برای سلامتی بدن خیلی خوب است بله خیلی خوب است و مفید است بہت اچھا مفید است خیلی مفید بله پیاده روی برای سلامتی بدن خیلی مفید است برای سلامتی بدن خیلی مفید است شما انا فاطمه تنها پیاده روی میکنی؟ بله آقا من تنها پیاده روی میکنم خب دوستان شما بعد از بیدار شدن چه کار میکنید؟ من بعد از بیدار شدن وضو میگیرم و نماز میخوانم و نماز میخواند بعد آقا از بیدار شدن بله وضو مسواک میزنم وضو میگیرم و نماز میخوانم من هم بعد از بیدار شدن بله مسواک میزنم وضو میگیرم سپس نماز میخوانم نماز میخوانم بله خیلی خوب اقرا فاطمه سلام شما خوب هستی؟ سلام آقا من خوب هستم شما خوب هستی؟ من خوبم متشکرم خانواده شما خوب هستن؟ بله آقا آنها خوب هستند خانواده شما چه خبر؟ خوب هستن لطفا شما برنامه خودتان رو بیان کنید بله آقا سلام اسم من اقرا فاطمه است من اهل هند هستم و در میرठ زندگی میکنم اسم پدرم قمر عباس است ایشان تاجر است اسم مادرم نرجس خاتون است ایشان خانه‌دار است من یک دونه خواهر دارم ایشان دکتر است من برادر ندارم من دانشجو هستم من ساعت 3 صبح بیدار میشوم بعد از بیدار شدن مسواک میزنم و وضو میگیرم و نماز میخوانم بعد از نماز خواندن سبحانی میخورم بعد از آن اتاق راحت تمیز میکنم و اتاق راحت تمیز میکنم و بلافاصله ظرف میشویم بعد از آن بلا فاصله ظرف میشویم بعد از آن دوش میگیرم و ساعت 9 صبح به دوستم دانشگاه میروم و ساعت 9 دقیقه سوار اتوبوس میشوم و ساعت 9 از اتوبوس پیاده میشوم من ساعت 10 دانشگاه میرسد من 6 ساعت میرسم من 6 ساعت دانشگاه میمانم و ساعت 4 بعد از ظهر برمیگردم بعد از آن نماز ظهر و عصر میخوانم سپس نهار میخورم بعد از نهار خوردن 1 ساعت استراحت میکنم و ساعت 5 بعد از ظهر من کلاس فارسی میخوانم بعد از آن مطالعه میکنم سپس نماز مغرب و عشا میخوانم و دعای کمیل میخوانم بعد از دعا خواندن من معمولا 1 ساعت فون میبینم سپس ساعت 9 کلاس موبایل میبینم سپس ساعت 9 کلاس ذاکره میخوانم بعد از کلاس خواندن شب میخورم و سیریال میبینم و ساعت 11 شب حدود میخوابم تمام شد حدود شب ساعت چند میخوابی؟ 11 شب آقا بله حدود ساعت 11 شب ساعت 11 شب میخوابم خب متوجه شدی شما بفرمایید نیلوفر علی سلام شما خوب هستی؟ سلام آقا من خوب هستم شما خوبی؟ خوبم ممنون خانواده شما خوب هستن؟ بله آنها خوب هستند خانواده شما چه خبر؟
خوب هستن. شما الان چه کار میکنی؟ من الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما هم شما چیزی الان بیان چه کار میکنی؟ میکنید؟ من الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما چیزی بیان میکنی؟ بله آقا، من امروز درباره طبیعت دوست دارم میکنم. درباره طبیعت بیان میکنم. درباره طبیعت طبیعت یعنی دوستان؟ نیچر. بله طبیعت. درباره طبیعت یعنی نیچر. نیچر نیچر جو یہ نیچر ہوتا ہے نا، پہاڑ، پیڑ، درخت، جنگل، ندیاں، نہریں، یہ بله سب آقا. کیا ہے نیچر. طبیعت. بله درباره طبیعت بیان کرده. فرمایید. سلام دوستان. سلام سر. سلام آقا. من طبیعت را خیلی دوست دارم. طبیعت پر از درخت، گل، پرنده ها و حیوانات زیباست. حیوانات زیبا. زیباست. وقتی به پارک یا جنگل می روم احساس خوبی دارم. صدای پرنده ها و بوی گل ها مرا خوشحال می کنند. هوای پاک و آسمان آبی در طبیعت زیباست. من دوست دارم در طبیعت قدم بزنم و با خانواده‌ام پیکنیک بروم. طبیعت به آرامش می دهد. ما باید از طبیعت مراقبت کنیم. اگر از طبیعت خوب نگهداری کنیم زندگی بهتر می شود. تمام شد آقا. احسن، خیلی عالی بود. خب گلناز فاطمی تشریف آوردن، نگاه کنید. سلام، خوب هستی شما؟ سلام آقا. سلام خوب آقا. هستی شما؟ بله من خوبم، شما خوبی؟ خوبم، ممنون. خانواده شما خوب هستن؟ آنها خوبند آقا. خانواده شما چه خبر؟ آنا خوب هستن. شاید ایران فاطمه عظما درباره شما چیزی میخواهند بیان کنند. آقا شب در شب. اچھا در شب بیان میکنن. من فکر بله میکنم، شاید الان بیان میکنند که شما تشریف آوردید. الله. سلام آقا. سلام عزیزم. بله بله. در شب بیان میکنی؟ نه. بله در شب بیان کنید بس. خوب گلناز فاطمه منتظر آقا هستند من در شب. برای زیارت اینها اومدم. برای زیارت اینها اومدن. بابا نگاه کنید دوستان، برای زیارت شما گلناز فاطمه تشریف آوردن. بابا رسیدن به خیر، خوش آمدید میگیم. خب دوستان صدای من به همه شما. عالیه فاطمه خانوم سلام، شما خوب هستی؟ بله آقا من خوبم، شما خوبی؟ خوبم، ممنون. خانواده شما خوب هستن؟ بله آنها خوب هستن. خانواده شما چه خبر؟ خوب هستن. شما گلناز فاطمه خانوم شما الان چه کار میکنی؟ آقا من الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. بابا حال شما چطور است؟ حالم خوب است آقا. حالتون چطوره؟ الحمدلله منم خوبم. الان بفرمایید آنجا هوا چطور است؟ اینجا هوا معتدل است. آنجا چطوره؟ اینجا هوا خیلی گرم است. اینجا هوا خیلی گرم است. آنجا میں کیسے ہے؟ آن کے بعد آپ کو پتہ ہی ہے ایک چیز آن چیز وہی ہے. یہ بله ادھر آقا. جا کے معنی جگہ کے ہوتے ہیں. جا یعنی اردو میں پڑھا ہوا جا یعنی جا اینجا آنجا آن یعنی وہ جگہ یعنی وہاں. آنجا یعنی وہ جگہ. وہاں آنجا ہوا چطورت یعنی جہاں پہ آپ ہیں وہاں ہوا کیسی ہے، کلائمیٹ کیسا ہے، موسم کیسا ہے. تو آپ کہیں گے اینجا کیونکہ آپ وہیں پہ ہیں تو آپ کہیں یہاں پر. بلے اینجا ہوا معتدل است، اینجا ہوا بارانی است، اینجا ہوا ابری است، اینجا ہوا آفتابی است، اینجا ہوا خیلی گرم است. بلے ہوا موسم کے نام لکھ دوں آپ کو کیسا موسم ہے. مثلا ہوا بله بله گرم، هوا مثلا آفتابی است. هوا دوستان صدای من میرسد؟ بله آقا. ہوا آفتابی است. جب دھوپ کھلی ہوئی ہو آپ کو کوئی پوچھے ہوا کتنی ہو رہا تو آپ کہیں گا ہوا آفتابی است یعنی دھوپ کھلی ہوئی ہے. آفتابی ہے یعنی سورج والی ہے، یعنی ہوا آفتابی ہے یعنی دھوپ نکلی ہے. مثلا دیکھیں اس جملے کا ترجمہ دھوپ کھلی ہوئی نہیں ہے، ہوا سورج والی ہے. لیکن جب دھوپ پہ ہوتی ہے، جب بادل چھائے ہو تو کیا کہتے ہیں؟ ہوا ابریاس. ہوا ابریاس بادلوں والی ابریاس. اور اگر بارش ہو رہی ہو تو ہوا بارانی است. ہوا بارانی است.
ٹھنڈا کی تو ہوا خنک کار است. کو ہوا خنک است. تنفس بلے آقا. بھلے اگر برف باری ہو رہی ہو جیسے کشمیر وغیرہ نہ ہوا برف میدان مثلا یا خیلی سرد است. ہوا خیلی سرد است. اور اگر بالکل درمیانی ہو نہ گرم نہ سرد تو کہتے ہیں ہوا معتدل است. ہوا معتدل است. معتدل یعنی سرد بھی بول درمیانی. سکتے نا ٹھنڈی کو آقا, ہوا سرد است. بھلے خنک ٹھنڈی ہوا ٹھنڈا. کو سرد. بھلے ہوا سرد است ہوا خنک است ایک ہی بات ہے. خنک کے معنی بھی ٹھنڈا ہے. بھلے دھوپ نکلی ہے تو ہوا آفتابی است. بادل چھائے ہوئے ہیں تو ہوا امری است. بارش پڑ رہی ہے تو ہوا بارانی است. ٹھنڈی ہے تو ہوا خنک است یا ہوا سرد است. اور اگر درمیانی ہو نہ گرم نہ سرد سب نارمل ہوا معتدل است. ہوا مبتدل است. معتدل است. متوجہ شدید دوستان یا نہ؟ بلے آقا. بلے آقا. آنجا دیکھیں آنجا یہ ملا کے لکھا ہوا ہے. انجا انجا. جا یعنی جگہ, آنجا یعنی وہاں اس جگہ یعنی انجا یعنی اس جگہ یہاں. بھلے آپ کہیں گے آنجا ہوا سے کیونکہ یہ جگہ آپ کے لیے تو آنجا ہوگی نا, وہاں آپ سے دور ہے یہ جگہ. تو میرے لیے تو قریب ہے. انجا ہوا گرم است. انجا ہوا خیلی گرم است. بلے متوجہ آقا. شدید دوستان؟ بلے آقا. آیت الزهرا سلام شما خوب هستی؟ سلام آقا. بله من خوبم. شما خوب هستی؟ خوبم ممنون. خانواده شما خوب هستن؟ بله آنها خوب هستند. شما خوب هستند؟ بله آنها خوب هستن. شما الان چه کار میکنی؟ زهرا من الان درس میخوانم. شما الان چه کار من سر میکنید؟ کلاس هستم درس مینویسم. شما معرفی بیان میکنی, خودتان را معرفی میکنی؟ آقا ہماری دو تین کی طبیعت صحیح نہیں ہے تو ہم آگے نہیں کر پائیں گے. خب آیت الزهرا شما چطور؟ سلام شما خوب هستی؟ سلام آقا. بله من خوب هستم. شما خوب هستی؟ منم خوبم ممنون. خانواده شما خوب هستن؟ بله انا خوب هستم. خانواده شما چه خبر؟ خوب هستن. شما چند جلد کتاب داری؟ من 4 جلد کتاب اینجا دارم. آیت الزهرا اینجا نگاه کنید. او من 9 جلد کتاب دارم. برادر شما چند بفرمایید چند تا خودکار دارد؟ من برادر شما پنج چند عدد. عدد خودکار دارد؟ برادر شما چند عدد خودکار برادرم دارد؟ 59 خودکار دارد. بله. پدر شما بفرمایید چند روپیه در کیف است؟ چند روپیه در کیف است؟ چی وہ کیا کہتے تھے چو سب کر لیجئے. چی بله بفرمایید. 459 بله 459 در کیف روپیه 459 روپیه در کیف است. بله متوجه شدید؟ بله بله بفرمایید چند روپیه روی میز است؟ 536 روی میز روی میز است. 536 روپیه روی میز است. 536 روپیه روی میز است. بله بفرمایید. بله بفرمایید چند روپیه در اتاق است؟ 786 روپیه در بله 786 روپیه در اتاق است. 786 روپیه. بله بفرمایید. بله خیلی خوب. چند تا طلبه یا چند نفر در مدرسه هستند؟ چند نفر در مدرسه هستند؟ 325 نفر در مدرسه هستند. 325 نفر در مدرسه هستند. بله. خب چند نفر در دانشگاه هستند؟ 262 بله 262 نفر. 262 نفر در دانشگاه هستند. بله بله آقا. خیلی خوب. شما بفرمایید علی عرشی زهرا سلام شما خوب هستی؟
سلام آقا، بله من خوب هستم. شما خوب هستی؟ خوب ممنون. خانواده شما خوب هستن؟ آنها خوب هستند. خانواده شما خوب هستند آقا؟ بله خوب هستن. شما بفرمایید شما چند روپیه داری؟ من 839 روپیه دارم آقا. شما از برادرتان چند روپیه میگیری؟ چند روپیه میگیری؟ من برادرتان از 600 برادرم نه، از میرے بھائی سے نہیں، اپنے بھائی سے میں نے از برادرتان، آپ اپنے بھائی سے، تو آپ اپنے بھائی کو میں کہیں گے. بله شما از برادرتان چند روپیه میگیری؟ من از برادرم من برادرم 669 روپیه. از برادرم من از برادرم من از برادرم 669 روپیه میگیرم آقا. روپیه میگیرم. من از برادرم 669 روپیه 669 روپیه میگیرم. میگیرم. یا 6 بله 669. خیلی خوب. شما بفرمایید. پدر شما به شما برادر شما چند روپیه میدهد؟ پدر شما چند روپیه میدهد؟ پدر شما چند روپیه میدهد؟ پدر من بے تو کہا جائے گا نا، دہت کہا آقا آپ نے. به من. بله پدرم به من. پدرم به من 972 روپیه میدهد آقا. بله 972 روپیه میدهد. خب شما به خواهرتان چند روپیه میدهی؟ من خواهرم به خواهرم 425 روپیه میدهم آقا. بله 425 روپیه. خیلی خوب. ایران فاطمه سلام، شما خوب هستی؟ سلام، خوبم ممنون. شما خوب هستی؟ خوبم متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ بله آنها خوب هستند. خانواده شما چه خوبه؟ خوب هستن. شما الان چه کار می‌کنید؟ من الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. خب شما به فراز چند روپیه میدهی؟ من به فراز 315 روپیه میدهم. میدم. بله من به فراز 315 روپیه میدهم. خب گلناز فاطمه به شما چند روپیه میدهد؟ گلناز فاطمه به شما چند روپیه میدهد؟ گلناز فاطمه به من 863 روپیه میدهد. فاطمه به من 863 روپیه میدهد. گلناز فاطمه 863 روپیه میدهی؟ بله آقا، من 1000 روپیه میدم. 1000 روپیه میدهی؟ خیلی خوب. ایران فاطمه بله. خب تحسین فاطمه از شما چند روپیه میگیرد؟ بله چند روپیه میگیرد؟ چند روپیه میگیرد؟ بله. تحسین فاطمه از شما چند روپیه میگیرد؟ تحسین فاطمه از من 739 روپیه میدهد. بله. تحسین فاطمه از من 739 روپیه میگیرد. بله. تحسین فاطمه چرا از شما پول میگیرد؟ خیلی خوب. متوجه شدی؟ بله آقا. بله بفرمایید. ایران فاطمه بله آقا. چند روپیه در کیف شماست؟ کیف من چند روپیه؟ پہلے اتنے بول دیجیے گنتی، پھر در کیف من است. چند روپیه در کیف شماست؟ 195 روپیه من در کیف من است. بله 195 روپیه در کیف من است. 195 روپیه در کیف من است. متوجه شدید؟ انا فاطمه سلام، شما خوب هستی؟ انا فاطمه کجا رفت دیگه رفت. خب انا فاطمه نمیدونم کجا رفت. دوستان شما میدانید کجا رفت؟ بله خیلی خوب. علیشا اختر سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا. بله من خوبم ممنون. شما خوبی آقا؟ خوبم متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ بله آنها خوب هستند. خانواده شما چه خبر آقا؟ خوب هستن. شما بفرمایید بله چند تا ماژیک در فروشگاه است؟
158 ماجیک بله در فروش کا است. بله فروش بله بله. فروش کا کہتے ہیں مال وغیرہ کو، دکان وغیرہ کیا کہتے ہیں؟ فروش کا. فروش کا. فروش کا. اور کتاب وغیرہ جو بیچنے کی دکان ہوتی ہے اس کو انگلش میں کیا کہتے ہیں؟ کتابیں پینسل وغیرہ کی دکان کو کیا بولتے ہیں؟ اسٹیشنری اسٹیشنری. بلے اس کو کہتے ہیں کتاب فروشی. کتاب فروشی کتابیں جہاں بکتی ہیں. بلے چند چند بلے متوجہ شدی؟ بلے آقا. بے فرمائی. چند جلد کتاب فارسی. چند جلد کتاب فارسی در کتاب فروشی است. 324 جلد کتاب فارسی. در کتاب فروشی. 324 جلد کتاب فارسی. 324 جلد کتاب فارسی در کتاب فروشی است. در کتاب فروشی است. شما بفرمایید چند روپیه در کیف شما است؟ چند روپیه در کیف شما است؟ 596 روپیه در کیف من است. 596 روپیه در کیف من است. بله. خب بفرمایید چند روپیه روی میز است؟ 785 روپیه روی میز است. بله اب نہیں لگ رہی ہیں آپ. محنت کی ہوئی اللہ کی پتہ لگتی ہے. تنیز رضوی سلام شما خوب هستی؟ سلام آقا، من خوب هستم. شما خوب هستی آقا؟ خوب ممنون. خانواده شما خوب هستن؟ خانواده من خوب هستن. خانواده شما خوب هستن آقا؟ بله آقا خوب هستن. شما بفرمایید. بله شما چند روپیه داری؟ 908 من. بله آقا سوال کیا تھا؟ شما چند روپیه داری؟ من 902 بله 68 روپے دارم. من 968 روپیه دارم. من 968 روپیه دارم. بله آقا. برادر شما چند روپیه دارد؟ برادر من 800. برادر من 800 روپے دارد. برادرم 826 روپیه دارد. بله بفرمایید خواهر شما چند روپیه دارد؟ خواهر شما چند روپیه دارد؟ خواهر من 396 روپے دارد. جلدی جلدی بولنے کی عادت ڈالیں پریکٹس کر کے. بھلے 396 خواہرم 396 روپیه دارد. بله چند جلد کتاب یا بگی چند تا خودکار. چند تا خودکار. بله چند تا خودکار در فروشگاه است؟ 500. بله خواهر 586 خودکار در فروشگاه. 500 خودکار در فروشگاه. بله فروشگاه. خب انا فاطمه رضوی سلام شما خوب هستی؟ انا فاطمه که مشکل اینترنتی دارم. سلام خوب هستی شما؟ بله آقا من خوب هستم. شما خوب هستی؟ خوب ممنون. خانواده شما خوب هستن؟ بله آقا شما چند روپیه داری؟ من 845 روپیه دارم آقا. بابا 845 روپیه داری؟ بله آقا. برادر شما چند روپیه دارد؟ برادرم 791 روپیه دارد. بابا برادرم 791 روپیه دارد. خب شما بفرمایید چند جلد؟ بله
چند جلد کتاب در فروش، کتاب فروشیات در کتاب فروشیات، چند جلد کتاب در کتاب فروشیات. 550 جلد در 50 یہ کہ یہ 51 ہے. بس آقا میں بلے بولوں انا فاطمہ چند جلد کتاب در فروشگاه. انا فاطمہ کتنے ہیں یہ؟ اپنی زبان میں بولیے کتنے ہیں یہ؟ 515 آگا. اور آپ 551 بول رہی ہیں فارسی میں، تو فارسی میں 515 بولیے. 550 ناگا. نہیں 502 15 کو پڑھ لیتے ہیں. 5 دے بلے 505 دے 505 دے. 505 فروشگاہ بلے 505 دے جلد کتاب در فروشگاه. 505 دے 505 دے. خب بند انا کریے. فاطمہ بله بفرمایید چند تا خودکار در کیف است؟ 356 میداد در کیف خودکار است. در کیف است. متوجه شدید دوستان یا نه؟ بلے خب همه دوستان متوجه شدید یا نہیں؟ یا نه؟ خب همه دوستان متوجه شدن؟ بلے بلے خیلی خوب. خب خوشبو زهرا سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا. بله من خوبم ممنون. شما خوبی آقا؟ خوبم، متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ بله آقا خوب هستم. خانواده شما چه خبر آقا؟ خانه خوب هستن. شما بفرمایید چند تا خودکار در کیف است؟ 92 900 باقی کوئی 900 نہیں بولے گا. بولے بفرمائیے چند تا 900 خودکار. بله 925 خودکار نو ہوئے نہیں مجھے. نو نہیں فارسی میں نو نہیں کہتے، نو نو 9 بله آقا. 925 خودکار در کیف 925 است. خودکار. بله 925 بله خودکار در کیف است. بله شما چند روپیه داری؟ من 5925 روپیه دارم. بله من 5925 روپیه دارم. 925 روپیه دارم. خیلی خوب. پھر برادر شما چند روپیه دارد؟ برادر من 45000 45925 روپیه دارد. آه. بله پدر شما چند روپیه دارد؟ پدر من 7045 70 700 بله آقا. بله پدر شما چند روپیه دارد؟ بله آقا. بفرمایید پدر شما چند روپیه دارد؟ بله آقا. پدر من 745 روپیه 900 745,000 روپیہ آخر میں لگے گا. 745,000. بله پدر من 745,925 روپیه دارد. بله خوب. بله الان بفرمایید دوست شما چند روپیه دارد؟ من آقا دوست شما چند روپیه دارد؟ دوست من 8 میلیون و ملین نہیں، پھر آپ نے ملین کہا کتنی بار کا ملین نہ کہنا. وہ ملین نہیں ہے، انگلش میں کہتے ہیں ملین، ملیون ہے یہ. بله آقا. ملیون. میلیون. بله بفرمایید 8 میلیون دوست و شما چند روپیه؟ 8 میلیون 8 میلیون و 745,900 بله 745,925 روپیه دارد. بله خیلی خوب. بله من چند روپیه دارم؟ شما 38 میلیون و
7,925 روپیے داری. بله خیلی خوب متوجه شدی؟ بله بله آقا. آقا. بله. آن آقا چند روپیه دارد؟ آن آقا ششو 600 نہیں 600 بله آقا. 638 میلیون. واو لگائیے 638 میلیون بله 638 میلیون و 745,920. واو واو لا واو ہر ایک بعد واو تو لگائیے 638 میلیون 638 میلیون و 745,925 روپیه دارد. دارد. بله خیلی خوب بفرمایید. بفرمایید بله آقا. چند روپیه در بانک است؟ چند روپیه در بانک است؟ 3 میلیارد. میلیارد 3 میلیارد و 638 میلیون و 745,925 روپیه در بانک است. در بانک است. بله در بانک است. بله متوجه شدی؟ بله آقا. بله آقا. بله بفرمایید. چند روپیه در این بانک است؟ چند روپیه در این بانک است؟ در این بانک است. بله چند روپیه؟ 83 میلیارد. نه 83. بله 83 میلیارد و 6 نہیں ہے یہ 638 میلیون 745,925 روپیه در این بانک است. بله بله بفرمایید. این کشتی چند روپیه است؟ این کشتی چند روپیه است؟ بله کشتی یعنی شip. کشتی یعنی جهاز. نو شپ نه ناو ہاں پانی. بله پانی کا جہاز. این کشتی چند روپیه است؟ این این کشتی کشتی چند روپیه است؟ بله 90 پھر 90 کہا یہاں کیا بتایا تھا میں نے؟ 900. بله 900 بڑے 900 ہے یہ 900 کشتی 900 83 میلیارد 3 میلیارد 638 میلیون 700 میلیون لگایا میلیون و 745,925 روپیه هست. 25 روپیے است. بله. دیکھیے آپ دوستان آسان ہوتی چلی گئی گنتی نہیں. بله آقا. تین ڈیجٹ سے بڑی ہوتی نہیں ہے. 3 ڈیجٹ سے بڑی ایک ساتھ پڑھی نہیں جاتی ہے. بله بالکل آسان. متوجه شدید همه شما دوستان؟ بله خیلی خوب. بفرمایید دوستان درس ما کجا بود؟ دارنداری. دوست ما درس ما کجا بود؟ ہمارا درس کہاں تھا؟ داری بله آقا. خوب. من دارم یعنی آئی ہے. من دارم یعنی آئی ہے. تو داری یعنی یو ہیو. او دارد یعنی ہی ہے. بنے یا شی ہے. بله آقا. بله آقا. بله من چه دارم؟ شما معشوق داری. شما معشوق دارید. ماجیک داری. شما چه داری؟ شما چه من داری؟ کتاب کتاب دارم. او چه دارد؟ امیدوار دارم. ما چه داریم؟ ما خودکار داریم. معشوق ما داری. خودکار داریم. بله آقا. بله بله. شما چه دارید؟ من کتاب داری. کتاب دارید. کتاب داری. آنها چه دارند؟ آنها چه دارند؟ سیب دارند. چه دارند. بله چه داری. شما چه داری. دیکھیں یہاں بھی ہو سکتا ہے آپ کے پاس کیا ہے
اور سوال کتنی طرح سے ہو سکتا ہے؟ چنتا سے بھی ہوتا ہے شما چیداری آپ کیا رکھتی ہیں؟ قیمت کتاب دار. آپ کا اگلا سوال کیا ہوگا؟ کتنی شما چنتا کتاب چنتا مثلا خودکارداری شما چنتا خودکارداری داری خودکارداری. بھائی جب ہم اردو میں بھی کسی سے سوال کرتے ہیں آپ کے پاس کیا ہے تو کہے گا مثلا میرے پاس پین ہے، تو پھر آپ اگلا سوال کیا کرتے ہیں؟ کتنے ہیں؟ شما چیداری من خودکاردارا چنتا خودکارداری من مثلا سیتا خودکاردارا. پھر اگلا سوال کہاں ہے؟ پہلے اگلا سوال کہاں ہے؟ پہلے خودکار کجاست؟ خودکار حجاز خودکار کجاست خودکار روی میز است. کجاست؟ کجاست خودکار کجاست؟ بله آقا. پھر روی میزا چند تا خودکار روی میزا سیتا سه تا خودکار روی روی میز میزا. است. بله تو دارن داری یہ کہ جب ہم کسی سے پوچھتے ہیں آپ کے پاس کیا ہے تو ایسے بولتے شما چه داری بله آقا. من کتاب دارم او چه دارد او ماشین دارد. بله بله آقا. آقا. پھر اگلا سوال او چند تا ماشین دارد. او سه تا ماشین دارد. سه تا ماژیک یا 5 تا ماژیک دارد. خب خواهر شما چه دارد؟ دوستان همه سب بولیے خواهر شما چه دارد؟ خواهر دارد. روسری دارد. خودکار دارد. خودکار دارد مثلا بله آقا. خواهر شما چند تا خودکار دارد؟ خواهر من سه تا خودکار پنج دارد. تا خودکار دارد. ہاں دیکھیے ابھی تو یہ معلوم نہیں ہے وہ چیز پوچھنے کے بارے میں، اب مجھے کنفیوژن ہے کنفرم کرنے کے لیے پوچھنا ہے. آیا خواہر شما مداد دارد؟ خواهر شما مداد دارد؟ بله خواهرم مداد دارد. ہاں خواہر شما چند تا مداد دارد؟ یہ سوال ہو سکتا ہے کنفرمیشن کے لیے. آیا خواہر شما مثلا سه تا مداد دارد؟ آیا خواهر شما سه تا مداد دارد؟ خواهرم 5 تا اگر ہاں تو بھلے خواہرم سه تا خودکار دارد، اور اگر نہیں تو نہ خواهرم 2 تا خودکار دارد. بله آقا. خب متوجه شدید دوستان؟ بله آقا خیلی خوب. بله آقا. تحسین فاطمه تشریف آورده بودند، کجا رفتن تحسین فاطمه؟ ایرم فاطمه بله آقا. الان تحسین فاطمه آماده بودند رفتند. بله شاید از شما پول میخواستند. بله برای گرفتن پول اومده بود. بله تحسین فاطمه از شما چند روپیه میگیرد؟ بله اون روپیه برای گرفتن پول آمده بود، پیسے لینے کے لیے آئی تھی آپ سے. بله آپ نے شاید دھیان بھی نہیں دیا، آئی تھی جوائن ہوئی تھی غائب ہو گئی. خب متوجه شدید دوستان یا نه؟ بله آقا. بله آقا. بله من چه دارم؟ شما چیکار شما دارید؟ ماجیک دارد. داری شما ماشین. من چند تا ماشین دارم؟ شما شما سه تا سه تا ماجیک دارد. دارید. آیا من سه تا ماشین دارم؟ نه شما دو تا دو ماشین تا ماجیک دارد. ماژیک دارد. داری شما. بله آیا من سه تا ماشین دارم؟ بله. بله شما شما سه سه تا تا ماشین ماجیک دارید. بله شما سه تا ماشین داری. شما چه داری؟ من کتاب دارم. کتاب دارد. شما چند جلد کتاب داری؟ من سه جلد کتاب دارم. کتاب دارم. من سه تا ماشین دارم. آیا شما 5 تا ماشین داری؟ من دو تا ماجیک دارم. بله اب پسینہ باہر آنے لگا. متوجه شدی؟ بله بله آقا. خیلی خوب. بله برادر شما چه دارد؟ برادرم برادرم موبایل دارد. کیپ دارد. موبایل دارد. آپ ہی پوچھ سکتے ہیں. برادر شما چی برادر شما چی دارد؟ دارد؟ برادرم همسر دارد ولی من همسر ندارم. من هم سه ندارم. آیا برادر شما همسر دارد؟ نه بله برادرم همسر دارد. برادر شما چند تا همسر دارد؟ برادر من یک همسر همسر دارد. دارد. بله برادرم برادری شما چند همسر دارد؟ برادرم هم یک همسر دارد. خب شما بفرمایید شما چه میخواهی؟
من همسر میخواهم. من هم چه میخواهی؟ بله چه میخواهی؟ چه میخواهی؟ یعنی آپ what you want بله چه میخواهی what you want شما چه میخواهی؟ من همسر میخواهم. همسر می بله این خوبه من همسر میخواهم نه انشالله خدا به من شما زیارت یک اربعین همسر خواهم نه اینطوری دعا نکن من زیارت اربعین میخواهم نه من با همسرم زیارت اربعین میخواهم دونوں پوری ہو جائیں گی بھلے ذرا دعا ایسے مانی یعنی یہ مت کہیں کہ مجھے نہیں ہمسر نہیں چاہیے مجھے زیارت چاہیے نا من با همسرم زیارت اربعین میخواهم بله بھلے اکیلے میں وہ مزہ نہیں آئے گا بھلے با همسرم بھلے بله بله آقا. بھلے اب ایسے مت کہیں نہیں مجھے ہمسر نہیں چاہیے مجھے شوہر نہیں مجھے زیارت چاہیے نا من با همسرم زیارت میخواهم میں شوہر کے ساتھ زیارت چاہتی ہوں بھلے بله بله انشاءالله به خود نصیبتان بکند انشاءالله انشاءالله خدا انشاءالله به همه شما و به همه ما زیارت با همسر نصیب ما بکند انشاءالله الهی آمین انشاءالله خب دوستان دقت کنید لطفا توجه کنید درس چندم درس ما اینا را خواندیم واژه های جدید نوشتیم من دارم تو داری او دارد پچھلے درس میں پڑھ لیا تھا سنگرل جو تھے من چو سنگرل تھے نا واحد تھے بله بله اور یہ ما شما آنها جمع ہے یہ اس درس میں ہے یہ بله بفرمایید من چه دارم شما چه داری من کتاب من دارم کتاب دارم. شما چه دارید شما چه دارید من کتاب داریم. ما کتاب داریم. کتاب داریم. ما بله کتاب داریم بله بله من چه دارم شما کتاب دارید. کتاب داریم. بله بله ما چه داریم شما کتاب شما دارید. کتاب دارید. شما او کتاب چه دارید دارد یہ اس سے پوچھ رہا ہے او چه دارد کتاب دارد. بله یہ بتا رہا ہے اس کو کتاب دارد آنها چه دارن یہ بتا رہا ہے انہیں آنها کتاب دارند. اینا کتاب دارند. بله شما چه داری من چکر دارم. خطر دارم. من چه دارم شما او چه دارد اسب دارد. شما چه دارید ما داریم. داریم ما توپ بله داریم آقا. داریں یہ دونوں ما ما توپ داریم. داریم بله ما ہم تو ما چه داریم شما دارید. ذرت دارید شما ذرت دارید بھٹا ذرت بھٹا ہے ان کے ہاتھ میں بله آنها چه دارن پرتقال دارن آنها پرتقال دارن آنها چه دارن کتاب دارد. شما چه دارید ما دوربین گوش کنید یعنی گوش کنید یعنی کان کریے یعنی سنیے کان دھریے یعنی سنیے وہ بخوانید اور پڑھیے پڑھیے بله یہ پوچھ رہا ہے شما چه دارید شما دوربین تو دارد. یہ کیا ہے دوربین دارید اب یہ اس سے پوچھ رہی آنها چه دارن تو یہ جواب دے رہی آنها چتر دارد چھتر دارن دیکھیں یہاں سوال ہے یہاں جواب ہے بھلے اب یہ پوچھ رہے ہیں دونوں لڑکے ما چه داریم شما ضرورت دارید. ضرورت دارید شما ضرورت دارید شما ضرورت دارید اب یہ بچی اپنی مما سے پوچھ رہی ہے بھلے بھلے یہ بھلے یہ بچی اپنی مما علیشہ اختر سے پوچھ رہی ہے آنا چه دارن آنها توپ دارند. آنا توپ دارد آنا توپ دارن بله خیلی خوب اب یہ ان سے پوچھ رہا ہے اب یہ یہاں پہ گفتگو کنید یہ آپ کو کرنی ہے گفتگو دیکھ کے دیکھیں لکھا ہوا نہیں ہے تصویر سے آپ کو گفتگو کرنی ہے اس نے پوچھا ہے شما چه داری چه داری؟ سیب دارم. سیب دارم سیب دارم اب یہ سے پوچھ رہی ہے او چه دارد چتر دارد او چتر دارد بله او چتر دارد بله یہاں پر کنیز رضوی خوشبو سے پوچھ رہی ہیں او چه دارد یعنی یہ انا فاطمه چه دارد یہ کہنی انا فاطمه چتر دارد بله اب یہ ان سے پوچھ رہا ہے شما چه داری کیونکہ جمع ہے دو ہیں شما چه داری تو یہ من کہتے ہیں دوربین دارم. دوربین داری بله اب یہ دونوں پوچھ رہے ہیں کہ ما چه داریم ہمارے پاس کیا ہے ما چه داریم تو یہ ان دونوں کو بتا رہے ہیں ناصر ماسک دارید. دارید
भले गुफ्तगू कुनी जब ये इनसे पूछ रहा है आन्हा चे दारंद आन्हा तो खूब जवाब है दारंद ना आन्हा खूब दारंद भले। अब ये इनसे पूछ रही है बच्ची, ये वही बच्ची है ना अलीशा अख्तर वाली भले। भले शुमा चेदारी, शुमा चेदारी तो कह रहा माँ किताबदारी। किताबदारी भले अब ये इससे पूछ रही है, ये यहाँ अलीशा अख्तर की बच्ची सवाल बहुत करती है। भले पूछेदारी पेरहन ये अभी कैसे मान पीराहनदार ना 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 पीराहन छेदारत, ये ऐसे भी हो सकता है शुमा छेदारी वन जो है तो ये कह सकता है मन पीराहनदार, या ये भी पूछ सकती है ये पीराहन छेदारत भले आन गले आन खाने खाने छेदारत खाने दरो पंजरे दारत भले। ये मैं नहीं हूँ, कभी आप अलीशा अख्तर की तरह मेरे पे चिपका दिए हैं भले, मैं नहीं। चलिए सो मेरा इनसे दूर दूर तक कुछ लेना भले, इनका मेरे से दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं भले। ये हो सकता है कि अलीशा अख्तर का इनका अलीशा अख्तर की बेटी का भाई हो, यानी इनका बेटा हो और ये इनके बच्चे के नाना हो, ये मसला बस। चलिए बा फेल है ये जीर कामिल कुनी, नीचे दिए हुए जो फेल हैं दाराम दारी दारा दारीम दारी दारान, इनसे कामिल कीजिए, मुकम्मल कीजिए, फिल कीजिए। शुमा बस्तनी दारी इन पीराहान जीब दारा क्योंकि पीराहान है थर्ड पर्सन है। इस्ताफर छे दारा बल मा गजा दारी आन्हा चे दारान क्योंकि आन्हा है। दारी सर बस्तनी आया शुमा खाने दारीद माँ किताब दारी माँ है ना आना पौधे में सदाए शुमा ने मेरा सदा लिए पौधे में आलिए पौधे में आना पौधे में बकिए दोस्तान कायनात सलाम शुमा खूब हस्ती कायनात सलाम आगा आले शुमा चतोर हस्त कायनात पौधे में आगा हालेमन बीमार است हालेमन बीमार است नहीं मन बीमार हस्तम हालेमन खूब नीस्त हालेमन खूब नीस्त भले मन बीमार हस्तम खुदा इंशाल्लाह बेशुमा शिफा दे इंशाल्लाह मन जर्रबीन दाराम दारी दारी हासीब दारान आल खानूम चक्र दारत आया चादूर दारत इन हैवान छे दारत इन हैवान छे दारत दारीम मादस दारीम शुमा मिसवा दारीद अनहा दूरबीन दारान मन सांदवी ऊपा दारा दीनम फातिमे ऊपा दारा पैर रखता है चंद तपादारा फी चंद तपादारा भले आया गिरा वर्ग दारा पासुफ़े दुरुस्त पासुफ़ यानी जवाब पासुफ़े दुरुस्त यानी सही जवाब करेक्ट आंसर रहा इंतखाब कुनी करेक्ट आंसर चूज कीजिए इन चीज इन ज़रूरत इन दरख्त से दारा आया इन दरख्त अनार दारा ऐसे ऐसे सेब तो कश्मीरी खुद ही खा जाते हैं, नहीं देते मार्केट में। भले आगा यहाँ थोड़ा सा मिसते हैं ना देखिए कितने खूबसूरत सेब है, देख के ही आदमी देखता रह जाए। भले आया इन दरख्त अनार दारा ना आन दरख्त छे दारा
این چیست؟ این دست است. ما چه داریم؟ ما سیب دارید. ما شما سیب دارید. شما سیب دارید. بله دارت غلط ہے، شما دارید. شما سیب دارید. ہمیں تو ایسے سیب بیچ دیتے ہیں یہ لوگ اٹھا کے اس طریقے کے. بله. آنها چه دارند؟ آنها چه دارند؟ دارند. دارند نون آنها دارند. دارند. آیا شما دوربین دارید؟ بله من شما دوربین دارید. آیا جنگل درخت دارد؟ بله جنگل درخت دارد. این چیست؟ این درخت لطفاً بخوانید. خرما، خرما، دولفین، دلفین خروس. خروس، ہاں دیکھیے میں آپ کو پرناؤنسیشن کرا دیتا ہوں، آپ اس کو پڑھیے، لیکن آپ جب مباحثے میں کریں تو جملے بنوائیے گا. ان چیز، ان خرماس، آیا ان خرماس؟ بلے ان خرماس، بلے اس طریقے سے. خرما کجاست؟ خرما در یخچال است. چند تا خرما در یخچال است؟ مثلا 20 تا خرما در یخچال است. ایسے گفتگو کیجیے گا. خروس، خروس، دیوار، یہ فاطمے، انا فاطمے، ذرت، ذرت، خون، خون، اذان، دودھ، دودھ، غذا. غذا، دودھ یعنی بلے دودھ یعنی غذا. اور بلے اور جسے ہم دودھ کہتے ہیں وہ کیا فارسی میں؟ خربوزے، خربوزے، لذیذ، خربوزے، لذیذ، عدس، دست، خیابان، دارو، جوخت، خر، خجالت، دماسنج، جلد، ذکر، گزرنامے، کاغذ، زب، شاخ، تخت، خانوم، خوک، دکتر، دوربین، ذره‌بین، دیس، دایره، خانه، خرگوش، خیار، خرس، دارم، داری، دارد، داریم، دارید، دارند. این درخت است. این درخت خرما دارد. آن خروس است. خروس حیوان است. این خانه است. آنها خانه دارند. خانه در و پنجره دارد. آیا آن خرس است؟ نه آن خوک است. آیا شما گذرنامه دارید؟ بله ما گذرنامه داریم. من چه دارم؟ شما سیب و پرتقال دارید. آیا آن جفت است؟ نه آن خوک است. آیا آنها ذره‌بین دارند؟ نه آنها دوربین دارند. آیا این خانم دکتر است؟ بله این خانم دکتر است. این حیوان است.
این حیوان گوش چشم و شاخ دارد. این حیوان گوشت چشم و شاخ دارد. اس میں ہے نا، اس میں این حیوان چیز اس میں ان حیوان دولفین است. اس میں این حیوان دولفین است. دولفین کجاست؟ دلفین در آب است. دولفین در آب است. دوستان درس تمام شد. انشاءاللہ دوستان حتما ہم عدد را مباحثه کنید، مطالعه کنید، مرور کنید و هم درس واژه‌های جدید هم بنویسید. صلی الله علی محمد و آله الطاهرین. محمد و آل محمد انشاءالله دوستان موفق و مؤید باشید، مراقب خودتان باشید. خدا نگهدار شما. خدا حافظ. خدا حافظ شما. خدا حافظ. فی امان اللہ.